آتش در تأسیسات نفتی امارات، حملات پهپادی و موشکی نبض خلیج فارس را تند کرده و قیمت نفت را بالا برده است. امارات ایران را مسئول این حملات می‌داند، اما در مقابل مقام‌های ایرانی هشدار دادند که هنوز حتی شروع نکردیم و از شکلگیری معادله جدید در تنگه هرمز سخن گفتند. همزمان هند این حملات را غیر قابل قبول خوانده و عربستان از امارات حمایت کرده و امریکا از چین خواسته برای بازنگه داشتن تنگه هرمز بر ایران فشار بیاورد. فضایی که نشان می‌دهد این تنش در حال تبدیل شدن به یک بحران جدی منطقه‌ای است. سلام، به نبض خبر از آفاق خوش آمدید. برای بحث بیشتر روی این موارد با آقای نجیب الرحمن شمال، آگاه روابط بین الملل، از طریق نت وصل هستیم. سلام آقای شمال، آیا حمله به تأسیسات نفتی امارات یک حادثه محدود است یا آغاز یک درگیری مستقیم و گسترده در خلیج فارس، با ویژه در حالی که امارات حق پاسخ را برای خود مجاز دانسته است؟ به نام خداوند. سلام خدمت شما بارون شمس عزیز، همکاران تکنیکی تان و همه بیننده‌های عزیز برنامه زیبای شما و ممنون از دعوتتان. ببینید، مسئله تنش‌ها میان ایالات متحده آمریکا و ایران در خلیج فارس واقعا به اون نقطه اوج خود رسیده، در حالی که یک توافق آتش بس میان هر طرف وجود داشت که را باید نقض نمی‌کردن و آغاز مذاکرات دوباره شروع میشد تا مسائل طریق صلح‌آمیز و با میانجیگری نهادهای بین‌المللی جمله سازمان ملل متحد و اتحادیه اروپا و غیره باید حل میشد. اما متاسفانه میبینید که اوضاع به این روان نیست. همین که دیشب جمهوری اسلامی ایران تصمیم گرفت دوباره امارات متحده عربی را مورد هدف قرار داد که البته با پرتاب 4 راکت و کروز که البته گفتم میشه بر اساس گزارشات خود امارات متحده عربی که دستگاه دفاع هوایی که از جانب اسرائیل و امارات متحده عربی داده شده بود دفاع کردن و یکی از پالایشگاه‌های نفت امارات متحده عربی تصادف کرد که البته باعث خسارات هم شد و باعث زخمی شدن یکی از کارمندان هم. البته باید بگویم که با در نظر داشت شرایط فعلی جنگ این آغاز خوب برای ادامه صلح و آتش بس نیست، و این خاطر که بهانه‌جویی‌های آمریکا را در منطقه بیشتر می‌سازد، در حالی که اسرائیل هم با وارد نمودن حدود بیشتر از 6500 تن مواد جنگی، تجهیزات و نظامی و غیره در خود کشورشان از جانب ایالات متحده آمریکا و سایر کشورها آمادگی 100% علیه جمهوری اسلامی ایران دارد و حل از چنانچه مقامات اسرائیل هم گفتند که آماده فقط دستور هستند که اینا چگونه عملیات را علیه ایران آغاز بکنند. از جانب هم ایالات متحده آمریکا با بسته ماندن یا با محاصره تنگه هرمز نه تنها یک اشتباه خود آمریکا تحمیل کرد، بلکه فشار زیادی بر علیه اقتصاد دنیا وارد نمود. ببینید امروز اگر تنگه هرمز بسته مانده، این تاثیرگذاری فقط بالای ایران نیست که از نظر اقتصادی را ضربه بزنند و بخواهند با پای میز مذاکره بکشند، بلکه تاثیر مستقیم بر روابط کشورهای منطقه مخصوصا مسائل اقتصادیشان دارد و سیاسی و روابط کشورها و همچنان بالای کشورهای بزرگ دنیا جمله چین، روسیه و سایر کشورها در جهان. بنابراین بسته ماندن تنگه هرمز یک بهانه دیگر به ادامه جنگ، در حالی که چین خواستاری شده ایالات متحده آمریکا که با هر گونه فشار باید بالای ایران وارد کنند تا تنگه هرمز باز شود. چرا چین را تاکید میکند؟ به خاطر از اینکه می‌بینید که حدود بیشتر از 25% مواد سوخت نفت جمهوری چین هم از طریق بندر هرمز تیر میشن. اما در این حالت میبینید که با تشنج بیشتر 2 از نوشکنهای جدید امریکا که منطقه رسیده بود از طریق عبور از مرز تنگنای یا تنگه هرمز به آبای خلیج فارس رسید، در حالی که اینا مورد حملات راکتی و موشک‌ها و غیره قرار گرفتن ولی به اونها چاسب نرسید و با هدف خود رسیدن که میتونه با ازدیاد تنش در منطقه رقم بزند. آقای شمال، وقتی مقام‌های ایرانی میگویند که هنوز حتی شروع نکردیم و از معادله جدید در تنگه هرمز حرف میزنند، دقیقاً چی پیامی به طرف مقابل داده میشه؟ ببین، یک از اهداف بسیار مشخص در این جنگ‌ها مسائل تبلیغاتی است. یعنی تبلیغات میتونه مورال یک کشور نیروی نظامیش دفاعیش کاملا تغییر بده، یا به شکل پیروزی میبره یا دوسته اگر ناکام بشن. این هم نقش بسیار مهمه داره. در شرایطی که امروز ایران قرار داده، گپ نیست که او در جنگ 40 روزه هم ضربات ندیده باشند، دیدن بعض اساسات چون ضربه وارد شد نیروی انسانی تلفات داشتن، اما
اما گونه که ایالات متحده امریکا دوباره آماده ساخته و همچنین اسرائیل تجدید تمویل کردن به خاطر حمله دوباره در صورتی که چنین گپ صورت بگیرد، جمهوری اسلامی ایران هم بارها اعلام کرد که ما انو چیزهایی که باید استفاده میکردیم به وعده خود میرسیم رو استفاده نکردیم. یعنی دیده شود که اگر خدای نخواسته جنگ دوباره آغاز میشه، شاید سلاح‌ها و مهمات هم از این طرف، هم از طرف امریکا و هم از طرف ایران، چیزهایی باید استفاده شود که تا حال استفاده نشده و طبیعی است که قوت تخریب از این، حتی گفته میشه که بعضی سلاح‌های خرد و کوچک هسته‌ای هم در این مسئله استفاده شود که میتونه تبعات بسیار ناگواری به تمام دنیا داشته باشد. به این خاطر باید منتظر بود که اوضاع چگونه انکشاف میکنه، ولی از نظر ما تحلیلی که ما دارم فکر میکنم که اوضاع رو به وخامت است. یعنی امیدواری به تشدید آتش بس نیست، چنانچه مقامات اسرائیل دیروز هم گفتن که آغاز حمله ایران بر امارات متحده عربی در حقیقت فروپاشی امی آتش بس بود. وقتی که فروپاشی آتش بس است، اینا سیگنال میدن. اگر یاد ما شما باشد در دوره جنگ 40 روزه هم همین جنگ به تشویق خود اسرائیل صورت گرفت. با وجودی که مثلا امریکا در مذاکرات حاضر شدن که باز مسائل بپذیرند، ایران هم از خودگذاری نشان داد به توافق برسن، اما اسرائیل همیشه تاکید نبوده که باید امریکا عملیات‌های خود علیه ایران تا آخرین هدفی که داره که سرنگونی یا از بین بردن نظام و هدف قرار دادن تمام سیاسیون ایران هست، او را به پای برساند تا ایران و امریکا و اسرائیل به هدف خود برسند. به این دلیل هم میتونیم گفت که اسرائیل تا فعلا حاضر و مشارکت در مسئله پروسه صلح نیست و حل از امکان داره نیروهای مجهزی که داره با اشاره امریکا یا امریکا و اشاره اسرائیل عملیات دوباره علیه ایران اثر بگیرن، چنانچه مقامات سخنگویان قصر سفید دیشب وقتی که تقییم میکردن باز امارات متحده عربی حتی گفتن که ما دیگه منتظر چندین سال نمیمانیم و این عملیات باید از چه زودتر آغاز شود. این یک سیگنال دیگه جانب قصر سفید برای آغاز عملیات داده شده و همچنان به تمام کشتی‌ها و قایق‌ها و نیروهای نظامی امریکا در خلیج فارس دستور آماده باش و امر فیر و شلیک بر تمام قایق‌ها و کشتی‌هایی که از منطقه عبور میکنن داده شده که خود سیگنال بسیار خطر از آغاز جنگ آینده، شاید در 24 ساعت چند ساعت دیگه این متاسفانه صورت بگیره. من میخوایم بپرسم که چرا این حملات بلافاصله باعث جهش قیمت نفت شده و آیا جهان وارد بحران جدیدتر انرژی شده؟ ببین، یک از مسائل جنگ ها و ادامه جنگ ها فقط تسلط داشتن بر منابع طبیعی کشور هاست. ما شما ونزوئلا را دیدیم، ما شما کشورهای دیگر را دیدیم. ایران هم از جمله کشورهایی است که تولید کننده نفت و گاز است و بسیار غنی است. ایالات متحده آمریکا در جریان 47-48 سالی که با ایران دشمنی داشتن، با وضع کردن تحریم های بسیار بزرگ اقتصادی و سیاسی علیه جمهوری اسلامی ایران، نتونستن از نگاه اقتصادی اونها را از پای درآورن، به خاطر بلکه انکشاف داشتن، سرعت داشتن، صادرات داشتن، ولی تانستن که با پای استاد جمعی بر امریکا قابل قبول نبود. در حالی که ذخایر مواد نفتی ایالات متحده رو با کاهش است، اینا بس نیروی بیشتر ضرورت دارن به خاطر تجهیز و تمویل این فابریکات و غیره و کشتی‌ها و قایق‌بردارای خود دارن. اینا مجبور هستن که این دسترسی به منابع داشته باشن. وقتی که تصمیم گرفتن که باید نفت و گاز جمهوری اسلامی ایران در اختیار از اینا باشه، است که یک فشار هم بالای کشور ایران میره نگاه اقتصادی و هم بالای منطقه که ما تاثیرات زیر دیدیم که با آغاز جنگ، نه تنها که هنوز تنگه هرمز بسته نشده بود، با آغاز جنگ در روز اول ما دیدیم که قیمت تیل و نفت بالا رفت و این با بسته شدن یا محاصره تنگه هرمز بیشتر اوج رسید. امروز ما می‌بینیم در اروپا مثلا تا 1 لیتر دیزل در حدود با 2 یورو و 50 سنت هم رسید. در ایران همچنان تاثیرات خود بالای چین داشت، بالای امریکا داشت و وابسته شدن این مسائل اقتصادی است. به خاطر از اینکه جنگ‌های امروز جنگ‌های اقتصادی است، جنگ‌های به دست آوردن منافع اقتصادی کشورهای بزرگ است که اینا نمی‌خواهند مانند گذشته این منابع در گذشته حد ساده بودن دوباره باید به دست برن، چون آقای ترامپ استراتژی می است که تمام منابع طبیعی و سرشاری که در کشورهای دیگه وجود داره باید تحت تصرف و کنترل آمریکا باشه که یک سیاست جنگ طلبانه است و به خاطر همین تأثیر بسیار مستقیم بالا قیمت نفت و مواد سوخت در جهان داشته. آقای شمال، دلیل واکنش سریع کشورهای مثل هند، عربستان و امریکا چیست و چرا این موضوع را تهدید جهانی می‌دانند؟ ببینید، یک تهدید جهانی واقعا هست. چرا؟ از آغاز جنگ اگر دوباره خدا نخواست آغاز میشه، تمام کشورها آسیب می‌بینند. از جمله ببینید کشور هند مثلا، جمله دوستان استراتژیک که جمهوری اسلامی ایران است، کشور روسیه، کشور چین
و همچنان سفری که آقای عراقچی در هفته گذشته به روسیه داشتن، با کشور عمان داشتن و با خاطر جلب حمایت کشورها از مردم ایران و از نظام و سیستمشان، این یک پشتیبانی قوی بر از اینها است. هند و چین و سایر کشورها میدانند در صورتی که اگر جنگ دوباره آغاز میشه، اگر امریکا بازم اشتباه تکرار میکنه به عملات گسترده خود علیه ایران ادامه میده، دقیقاً که همون قسمی که آقای ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه و وزیر خارجه ایران وعده داده بود، مجبور هستند که اینا مطابق همون قرارداد کردن و تعهدی که بستن از مردم ایران دفاع بکنن. ولی دفاع کردن از اینا به شکل عادی نیست. طبیعی است که نیروهای مسلح و نظامی از ایران دفاع خواهد کرد. این میتونه خطر جدی در شکل تمام دنیا به همین خاطر هم کشور هند و سایر کشورها عاجل عکس العمل نشان دادن که باید جلوی گرفته شود. در غیر از این تبعات از این واقعا گسترده خواهد بود. آقای شمال، در اخیر میخوایم بپرسیم که آیا تنگه هرمز در حال تبدیل شدن به نقطه اصلی تقابل و خطر برای امنیت جهانی است یا خیر؟ دقیقاً هم تلبیب نگرد در گذشته ها اهمیت این تنگه در نظر نبود و کشتی‌های نفتکش بزرگ دنیا حدود 20% تشکیل میداد از این منطقه عبور میکردن و صلح و ثبات امنیت بود و ایران هم که معقول عبور نمیگرفت. طبیعی است که با آغاز جنگ، چون هدف استراتژیک از اینا به دست آوردن نفت و گاز در منطقه است که امریکا تصمیم داره و این خاطری و این منطقه در نظر دارن که باید تحت کنترل امریکا باشه و این نقطه به یک نقطه است، یکی از آبهای استراتژیک بین‌المللی مستقل شده. اگر محاصره تنگه هرمز ادامه پیدا میکنه و کشتی‌ها رفت آمد نمیکنن، حتی پیش ما شاهد هستیم در هفته گذشته چندین که شرکت‌های هواپیمایی بزرگ دنیا حتی پروازها خود قطعا باز آنلاین خود کامپلیت کنسل کردن به خاطر اینکه تکمیل رساندن مواد سوختشون ندارن. این میتونه ضربه بسیار سنگین بر تمام اقتصاد دنیا وارد بکنه. به خاطر تنگه هرمز باعث یک آله بسیار به ایران اگر دستاورد بوده میتونه که از استفاده میکنه فشار داره بالای دشمنای خود و هم امریکا که نمیخواد این منطقه را دست بده بالا ایران میخواد فشار بیاره، یک تقابل بسیار جدی به وجود میاره. ادامه تقابل، ادامه جنگ، خونریزی و متاسفانه بی‌ثباتی در منطقه و بالاخره در تمام دنیا خواهد بود. سپاسگزار هستیم آقای شمال از حضور شما در برنامه. سپاس از دعوت شما. تشکر. این بود بحث امروز که تقدیم شما گردید. تشکر از توجهتان. وقت بر شما خوش.